آمد نیوز دنبال چی بود؟ هدف روح الله عظام چی بود؟ ما هدف اولیه‌مون که یه ذره تو راه کمرنگ شد ولی ول نکردیم و ادامه دادیم، مبارزه با مفاسد اقتصادی بود. ولی مدل مبارزتون منطقی بود به نظرت؟ یعنی چی؟ کجاش خیلی منطقی بود؟ شما بگین مثلا نگاهتون رو بگین چیه من بگم. من بدونم شما میگی من میخوام با مفاسد اقتصادی مبارزه کنم، یه جای نوع مبارزت میشد اختشاش کف خیابون. نه یه بود، یه جزه مفاسد اقتصادیه توی اون فضایی که من بودم تلقیناتی انجام میشد که اون تلقینات روی بستر تفکر من سوار شده بود. دنبال چی دی؟ چی؟ دنبال چی بود؟ من؟ من دنبال تأثیر گذاری بودم. به نظرت آمد نیوز سرنوشت بعضی ها رو تغییر نداد؟ چی مردم؟ کسایی که شما براشون شبهه ایجاد میکردی، کسایی که تشویقشون میکردی به حضور تو خیابون، اختشاشات 96، شما گفتی من رهبر اختشاشاتم. حالا اونا که من بعدش هم دوبار مصاحبه کردم، گفتم اطلاعات فیک دادم، چیزای دیگرم گفتم فیک بوده. خب مثلا آموزش ساخت کوکتل مولوتوف، این اونا اشتباه بود، اونا رو توی دورانی که من دست من بود که انجام نشده بود. کانال مال شما بود یا نبود؟ ببین کانال مال هر کیه که درست کنه. درست کردی؟ خب دیگه کریتورش من بود. خب حالا این خب. که مثلا حالا این که کسی دیگه باشه، میگه من میخوام صدای مردم باشم، بعد میگیم آقا این که به مردم میگی برو بمب دست ساز درست کن بنداز تو اختشاشات کف خیابون بمون نرو خونت، این کار من نه. بالاخره اختشاشات شما میگی، این اختشاشات ما میگیم اعتراضات، اعتراض مردم شما بود. اگر واقعا هم اعتراض باشه شما به سمت اختشاش کشوندیش. خودم یه گرایشاتی داشتم که شاید یه نظامی بهتر از جمهوری اسلامی بتونه بیاد حاکم بشه. یه عکس نشونت بدم؟ بله. کانالته، اون لحظه ای که منتشر شد دستگیرید. این تازه شروع ماجراست. این لحظه ایه که منتشر شد که سازمان اطلاعات سپاه روح الله عظام رو دستگیر کرد و در کانالت اینو نایده بودی؟ نه. و آرم سپاه اومد به جای آرم کانالت. بعد این صحنه میدونی چیش قشنگ بود؟ وقتی این منتشر شد به سرعت نور داشت ممبرهای کانالات میریخت، همه داشتن در میرفتن. یعنی اعتبارش رو من بوده دیگه. کجاها بهت خبر میدادن؟ منابعی که داشتی داخل کیا بودن؟ کجاها بودن؟ نمیدونم، جای مختلف بود. میدونم دیگه، دست سیاه. وزارتخونه ها، ادارات. اونا رو یه سری موردی وصلی شدن میدادن، یه سری. بعد اینا مسئول بودن یا آدمای عادی کارمندا بودن؟ اونایی که موردی بودن نمیشه تشخیص داد که مسئول بودن یا آدم عادی بودن. طرف میفرستاد میرفت. من بد دارم سوال میکنم؟ نه، شما یه جوری داری سوال میکنی که من نمیخوام اونجوری جواب بدم. یعنی چی؟ نمیخوام اونجوری که شما میخوای جواب بدم، چون شما میخوای واضح همه چیو من بگم. من نمیخوام واضح همه چیو بگم. یعنی من میخوام جواب بذارم دهان شما؟ نه نه نه، یه سری اسامی میاد وسط که این اسامی هم اسامی بزرگیه، اسما خیلی بزرگه و همین که صلاح نیست بگم و اگه اسمشون برده بشه ممکنه از من شکایت بکنن و مجددن شکایت های دیگه بیاد. یعنی چند ماه براندازی شده بود هدف شما؟ از دیماه این تفکر اصلا به من غالب شد. یعنی اومدی وسط میدون؟ آره دیگه، خودم شخصا 3-4 ماهش اومدم ولی تفکرش از دیماه بود. اونجا شما به مردم خیانت نکردی؟ به مردم خیانت نکردم، اونجا اشتباه رسانه‌ای کردم. اشتباه رسانه شما به چه قیمت میشه؟ به خاطر اینکه نه ما رو درگیر کردیم. خیلی ها رو که بودن کف خیابون بودن. شما در آتش ندمیدی؟ چرا دمیدی؟ وقتی یک اعتراضی مردم دارن و میان اعتراضشون رو نشون بدن، روح الله زم و امثال شما که این خط رو میگن در اون آتش میدمن و باعث میشه اون به اختشاش کشیده بشه. آره ممکنه اینجوری هم نوشته باشه.
سوال آخر رو بپرسم، اگر قاضی بودی خودت به خودت چه حکمی میدادی؟ سختگیرانه که روز اول گفتن اعدام دیگه.